سلام رفقا. در این ویدیو قراره با هم چند تا از وحشتناکترین و باور نکردنی ترین قتلای جهان رو بررسی کنیم و با جنایت‌های وحشتناک برخی از قاتلای سریالی آشنا بشیم. پس با احتیاط بریم با هم این ویدیو رو ببینیم. ایسی ساگاوا. ایسی آدمخوار شناخته شده ژاپنی تو خانواده ثروتمند بزرگ شد. ایسی که بنا به گفته خودش به زنای قد بلند غربی وسواس داشت، اولین تلاشش برای آدمخواری وقتی شروع شد که به یه زن آلمانی مقیم ژاپن حمله کرد و تکه‌ای از گوشت اونو گاز گرفت. ساگاوا بعدا به فرانسه رفت و اونجا با شلیک گلوله به گردن زنی به نام رنه اول اونو کشت و بعد قسمت‌های مختلف بدنش رو طی 2 روز خورد. اون بعد از دستگیری از نظر مقامات فرانسه دیوونه تشخیص داده شد و به ژاپن تبعید شد. اما جالبه که مقامات ژاپنی اونو سالم تشخیص دادن و در حال حاضر این قاتل آدمخوار آزادانه در ژاپن زندگی میکنه. گری ریجوی. گری ریجوی که با لقب رودخانه سبزم شناخته میشه، بیشتر جنایت‌های خودشو بین سالهای 1980 تا 1990 انجام داد. نکته جالب توجه این که گری ریجوی شکارهای خودشو از بین زنای خیابونی یا به اصطلاح کارتون خواب انتخاب میکرد تا کسی نگرانشون نشه. در بیشتر قتلاش قربانی رو خفه میکرد و بعد جنازه اونا رو در جنگل رها میکرد. گری ریجوی اول به این زنان نزدیک میشد و سر صحبت رو باهاشون باز میکرد. بعد با نشون دادن عکسی از پسرش همدردی اونا رو به دست می آورد و این زنا رو به قتل میرسوند. اگرچه گری ریجوی به 71 قتل اعتراف کرده، اما پلیس معتقد بود که تعداد قتلاش بیشتر از اینه. تد باندی. تد باندی اولین خفاش شب دنیا بود که در دهه 70 میلادی در آمریکا زندگی میکرد. باندی یکی از ترسناکترین قاتلان سریالی جهان محسوب میشه که به قتل حداقل 30 زن جوان در 7 ایالت مختلف آمریکا اعتراف کرد. جالبه بدونید که پلیس در ابتدا اصلاً به تد باندی شک نداشت، چون بعید میدونست که یه دانشجوی حقوق که خیلی خوب و اتو کشیده به نظر میرسه بتونه این جنایات رو انجام بده. همینطور که وکیل تد باندی در موردش میگفت، تد یه شیطان قسی القلب بود. لیست قربانی‌های تد باندی خیلی طولانیه و تحقیقات نشون میده که اون حداقل 90 نفر از 100 زن بیگناه و پس از تجاوز جنسی به قتل رسونده. این قاتل سریالی در سال 1989 به روش صندلی الکتریکی اعدام شد. جفری دامر. یکی دیگه از ترسناکترین قاتلای سریالی جهان بین سالهای 1978 تا 1991 در ایالات متحده آمریکا قربانی میگرفته که به کشتن و قطع قطع کردن 17 مرد و پسر جوان محکوم شد. بعضیا سعی میکنن همیشه یه تصویر غیر واقعی از جفری دامر نشون بدن. یه چیز تو مایه‌های پسر ترسوی همسایه بغلی که اصلا آزارش به یه مورچه هم نمیرسه، چه برسه به قتل، جنایت و آدمخواری. جفری دامر با خونسردی، ردگمکنی و زیرکی خاص به سراغ قربانیاش میرفت. قربانیای جفری دامر معمولا از طبقات پایین جامعه بودن، یعنی همون محیطی که دامر میتونست به راحتی ازشون آدم بکشه و حتی گوشتشون رو بخوره. جفری نکروفیلیا هم داشت، همین چند درجه به نفرت انگیز بودنش هم اضافه میکنه. دامر بعد از اینکه قربانیاشو میکشت، اونا رو مثل گوشت خورش تیکه تیکه میکرد و بعدم اونا رو میخورد. دامر معتقد بود وقتی آدما رو میخوره اونا توی بدنش به زندگیشون ادامه میدن و از این حس خیلی لذت میبره. در نهایت دامر توی یه دعوا با همسلولیش کشته میشه و پروسه دادرسی اون برای همیشه ناتمام میمونه. ادگین. ادگین یکی دیگه از ترسناکترین قاتلای سریالی جهان بود که علاقه زیادی به دزدیدن جسد آدما و تجاوز کردن بهشون داشت. صحنه‌های جنایت ادگین حال هر کسی رو میتونه به هم بزنه. مثلا تصور کنید وارد خونه میشید و جنازه زنی رو میبینید که سرش بریده شده و از مچ پا آویزونه، یا تصور کنید صندلی یا آباژوری رو میبینید که با پوست واقعی آدم ساخته شده. همه اینا جنایت‌های واقعی ادگین بود که پلیس توی نوامبر 1957 وقتی به خونه اون رفت باهاشون روبرو شد.
بعضیا معتقدن که کشته شدن برادر اد هم که هیچ وقت قاتلش پیدا نشد کار خود اون بوده، که البته این اتهام توی دادگاه به خاطر کافی نبودن ادله رد شد. متاسفانه ادوارد تئودورگین هیچ وقت به مجازات اعمالش نرسید. هیئت جوری اونو به دلیل داشتن مشکلات روانی شایسته اعدام ندونست و به یه بیمارستان روانی فرستاد و در نهایت چند سال بعدم توی همون تیمارستان مرد. شاید براتون جالب باشه که سنگ قبر اد چند بار توسط خانواده قربانیان شکسته شد و به گور و جسدش بی‌حرمتی شد. به نظرتون حقش بوده یا نه؟ تو کامنت ها بنویسید. الکساندر پیچوشکین. الکساندر پیچوشکین که بیشتر با لقب قاتل صف شطرنج یا قاتل شطرنجی هم شناخته میشه، یه آدمکش روسی بود. پیچوشکین یکی از ترسناکترین قاتلای سریالی جهان به این دلیل به قاتل شطرنجی معروف شد چون میخواست با کامل کردن صفحه بازی شطرنجی 64 نفر رو بکشه. قاتل شطرنجی قربانیاشو از افراد بی خانمان روسی که کنار خیابونا میخوابیدن انتخاب میکرد. الکساندر اول جمجمه قربانیاشو با چکش میشکوند و بعدش بطریای ودکا رو توی سوراخی فرو میکرد که روی جمجمه هاشون ایجاد شده بود. پیچوشکین به خاطر قتل 49 نفر دستگیر شد، اما از دادگاه روسیه خواست که آزادش کنن تا 11 نفر دیگر رو بکشه و تعداد قربانیاش به 60 نفر برسه. عجب آدم پررویی بوده. در نهایت الکساندر به خاطر جنایاتی که انجام داده بود به حبس ابد محکوم شد. شاید براتون جالب باشه که 45 دقیقه طول میکشه تا قاضی بتونه رأی نهایی دادگاه رو به خاطر طولانی بودنش بخونه. در نهایت هم به دلیل نشون ندادن واکنش توسط الکساندر، دادگاه ازش میپرسه که متوجه حکمش شده و اونم با ترشرویی جواب میده کر که نیستم. خب گایز، امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین. یادتون نره که ما رو لایک و سابسکرایب کنید. ویدئوی بعدی ما که در مورد لکلک رود نیل است و از دست ندید. روز خوش و خدا نگهدار.